تا حالا فکر کردید چه چیزی آدمای موفق رو از بقیه ما جدا میکنه؟ نه فقط رهبرا و نخبه ها، حتی آدمایی که به آرزوهاشون میرسن. فکر میکنید فرقشون چیه؟ نه هوشه و نه شانس. چیزی که اونا رو متفاوت میکنه نگاهشونه به زندگی و تواناییشون توی دیدن فرصتها. بذارید یه داستان واقعی از زندگیم براتون تعریف کنم که این موضوع رو برام روشن کرد. چند سال پیش کتابی خوندم به اسم با چرا شروع کن از سایمن سینک. کسی که با ایده های فوق‌العاده‌اش درباره چرایی زندگی و رهبری دیدگاه‌های خیلی‌ها رو تغییر داده. این کتاب انگار یه تلنگر بود. سایمن جوری نوشته بود که احساس می‌کردم روبروم نشسته و بهم میگه موفقیت فقط برای اوناییه که هدف و چرای واقعی خودشونو پیدا کنن. و جالبه بدونید این چرا برای همه آدما فرق داره. اما پیدا کردنش اولین و مهمترین قدمه. سایمن سینک توی یکی از صحبتاش یه داستان جالب تعریف میکنه. اون میگه 2 راه برای دیدن جهان وجود داره. برخی مردم به چیزی که میخوان فکر میکنن و بعضی دیگه به چیزی که مانع رسیدن به اون خواسته ها میشه. برای اینکه درک بهتری داشته باشیم بیایید داستان 2 هیزم شکن رو بشنویم. 2 هیزم شکن هر روز صبح کارشون رو با بریدن چوب شروع میکنن و هر روز دقیقاً سر 1 ساعت مشخص کارشون رو تمام میکنن. اما یکی از این 2 هر روز وسط کار برای حدود 1 ساعت ناپدید میشه و با این حال همیشه چوب بیشتری از اون یکی میبره. بالاخره یه روز هیزم شکنی که همیشه سر کار میموند از دوستش میپرسه تو کجا میری که بازدهیت از من بیشتره؟ و اون جواب میده میرم تبرم رو تیز میکنم. این داستان یه درس خیلی بزرگ داره. اگه میخوایم بازدهی بالاتری داشته باشیم باید گاهی از کار فاصله بگیریم و روی ابزار یا مهارت هامون کار کنیم. 3 قانون از سایمن سینک برای پیدا کردن جرقه های زندگی. حالا بریم سراغ 3 قانون مهمی که سایمن سینک پیشنهاد میده تا جرقه‌ای که توی زندگیمون کم داریم رو پیدا کنیم. قانون اول، دنبال چیزی که میخواید برید، حتی اگه موانعی سر راهتون باشه. سایمن تعریف میکنه که یه روز با یکی از دوستام داشتیم توی پارک مرکزی نیویورک میدویدیم. وقتی مسابقه تموم شد، مثل همیشه اسپانسر مسابقه به همه خوراکی رایگان میداد، دونات. میز پر از دونات بود و یه صف طولانی از آدمایی که میخواستن یه دونه بگیرن. من به دوستم گفتم بیا یه دونات بگیریم. اون گفت نه صفش خیلی طولانیه، حوصله ندارم. من با تعجب گفتم ولی رایگانه، چرا نمیخوای امتحانش کنی؟ گفت آره ولی نمیخوام این همه صبر کنم. اینجا یه چیزی فهمیدم. من فقط دونات رو میدیدم، چیزی که میخواستم، ولی دوستم فقط صف رو میدید، مانعی که بین اون و هدفش بود. پس چی کار کردم؟ رفتم بین 2 نفر خم شدم، از جعبه دونات 2 تا برداشتم و برگشتم. هیچ کس هم اعتراض نکرد. اینجا یه درس بزرگ گرفتم. آدمای موفق به جای اینکه روی موانع تمرکز کنن، روی راه حل ها فکر میکنن. اونا میدونن لازم نیست همیشه مثل بقیه راه رو طی کنن. گاهی میتونید راه جدیدی پیدا کنید. به شرطی که به هدف اصلیتون فکر کنید، نه به صفی که جلوتونه. قانون دوم، از دیگران مراقبت کنید چون موفقیت به صورت گروهی اتفاق میفته. سایمن تعریف میکنه که یه بار داستانی درباره نیروی دریایی آمریکا شنیدم که خیلی برام الهام بخش بود. این نیروها که بهشون افراد ویژه نیروی دریایی میگن، یکی از قوی‌ترین و حرفه‌ای‌ترین نیروهای نظامی دنیا هستن. از یکی از اعضای نیروها پرسیدم چه کسانی میتونن توی این دوره‌های سخت قبول بشن؟ جواب داد نه اونایی که قوی‌ترین بدن و خالکوبی‌های ترسناک دارن، نه اونایی که فکر میکنن باید قهرمان بشن و نه افراد تحصیل کرده تو این رشته‌ها. فقط کسانی موفق میشن که وقتی از همه انرژی جسمی و روحی خالی میشن، باز هم به فکر کمک به نفر کناری خودشون باشن. این داستان برام یه درس بزرگ داشت. موفقیت هیچ وقت تنهایی به دست نمیاد. حتی قوی ترین و بهترین آدما وقتی به هدف میرسن که یه تیم خوب داشته باشن. شما اگه میخواید موفق بشید، باید اول به اطرافیانتون اهمیت بدید. هر وقت دیدید کسی نیاز به کمک داره، حتی اگه خودتون خسته اید، دستش رو بگیرید. این کار نه تنها اونو جلو میبره، بلکه شما رو هم قوی تر میکنه.
و دفعه بعد نوبت شما میشه. نکته مهم اینه وقتی خودتون نیاز به کمک دارید بپذیرید و درخواست کنید. خیلی وقتا ما فکر میکنیم اگه از کسی کمک بخوایم ضعیف به نظر میرسیم. ولی حقیقت اینه که بعضی از آدمای اطراف ما منتظرن تا بهمون کمک کنن. فقط باید بهشون اجازه بدیم. قانون سوم، آخرین نفری باشید که توی جمع صحبت میکنه. سایمن تعریف میکنه که این درس رو از نلسون ماندلا که از بزرگترین رهبران جهان بوده یاد گرفته. ماندلا وقتی بچه بوده با پدرش به جلسه‌های قبیله‌ای میرفته. اون 2 چیز یادش مونده بود. جلسه‌ها همیشه دایره‌ای بودن و پدرش همیشه آخرین نفری بوده که حرف میزده. شاید ساده به نظر بیاد، ولی این یه درس فوق‌العاده مهمه. وقتی بقیه اول حرف میزنن، شما فرصت دارید همه نظرات رو بشنوید و دیدگاهاشون رو درک کنید. بعدش نظر خودتون رو بگید. این کار 2 نتیجه مهم داره. آدمای اطرافتون حس میکنن شنیده شدن. همچنین شما با اطلاعات بیشتری تصمیم میگیرید و نتیجه بهتری میگیرید. پس دفعه بعد که توی یه بحث یا جلسه بودید، به جای اینکه زود نظر بدید، فقط گوش کنید. سوال بپرسید. دیدگاه بقیه رو بفهمید و در نهایت حرف بزنید. این کار نه تنها شما رو توی اون جمع متمایز میکنه، بلکه نشون میده چقدر به دیگران احترام میذارید. این 3 درس از سایمن سینک زندگی منو عوض کرد. کتابهاش مثل با چرا شروع کن و رهبران بزرگ آخر از همه غذا میخورن پر از چنین نکاتی هستن. اگه میخواید چرایی زندگیتون رو پیدا کنید یا یاد بگیرید چطور مثل یه رهبر عمل کنید، این کتاب‌ها بهترین شروع هستن. چرایی خودتون رو پیدا کنید و اجازه بدید هر روز براتون انگیزه باشه. یادتون باشه، موفقیت از ذهن شروع میشه و شما هم میتونید بهترین نسخه از خودتون باشید.